سلام بچه‌ها، خوش اومدید به این ویدیو. خواستم یه نکته رو بهتون بگم توی پرورش ملکتون. اینه که شما وقتی میخواید ملکتون بره جفت، هیچ وقت به اون کندویی که ملکه هست و میخواید بچه گیری انجام بدید بهش قابی کمکی بهش ندید و اون قاب تخم روز و لارو نداشته باشه. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه زمانی که شما میخواید بهش بچه بدید و بهش کمکی بدید، بهش بیایید مثلا قابل لارو و تخم بدید یا تخم سربسته که بهش ژل تزریق بکنه، این باعث میشه که این بوی ملکه‌ای که از اون کندو قاب آوردید به این کندویی که دادید و هم ملکه هنوز جفت نرفته ممکنه تاثیر بذاره و اون ملکه باکرتون رو بکشن. پس این نکته رو حتما رعایت بکنید و در نظر بگیرید که هیچ وقت به یک کندویی که میخواید بچه گیری انجام بدید و ملکه به دنیا اومده و باکره هست اضافه نکنید. مرسی که این ویدیو رو دیدید و این ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید و استفاده کنید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.